افسانه‌های مردم من میگویند فقط عروس واقعی ایزد دریاها میتواند به خشم سیری ناپذیر او پایان دهد. وقتی طوفان‌های غیرزمینی از دریای شرق به پا میخیزند، آذرخش آسمان را میشکافد و آبها ساحل را در هم میکوبند، عروسی انتخاب شده و به ایزد دریاها پیشکش میشود یا بسته به میزان ایمانت قربانی میشود. طوفان‌ها هر سال آغاز می شود و هر سال دختری به دریا آورده می شود. برای امسال است که آیا شیمچنگ به افسانه عروس ایزد دریاها اعتقاد دارد یا نه؟ اینکه آیا پیش از مرگ مایه تسلاش خواهد بود یا نه؟ یا شاید اینها را به چشم یک آغاز می بیند. تقدیر می تواند مسیرهای بسیاری را در پیش گیرد، مثلا مسیر خود من، مسیر واقعی پیش رویم که باریک است و از میان شالیزارهای آب گرفته امتداد دارد. اگر این مسیر را دنبال کنم در نهایت مرا به ساحل خواهد رساند و اگر برگردم مرا به روستا باز خواهد گرداند. کدامین سرنوشت به من تعلق دارد؟ کدام سرنوشت را دو دستی خواهم چسبید؟ حتی اگر حق انتخابی وجود داشته باشد، تصمیمش واقعا با من نیست. چون با اینکه بخش بزرگی از وجودم مشتاق امنیت خانه است، کشش قلبم بی نهایت نیرومند است و مرا به سمت دریاهای پهناور می کشد و تنها کسی که بیشتر از سرنوشت دوست دارم برادرم جون. سائق ابرهای طوفانی را می شکند و خطی دندانه دار روی آسمان تیره شده می اندازد. نیم ثانیه بعد رعد بر فراز شالیزارها می قرد. مسیر در جایی که خاک با شن تلاقی می کند به پایان می رسد. صندل‌های خیسم را در می آورم و روی شانه‌ام می اندازم. زیر رگبار باران قایقی را می بینم که روی موجها بالا و پایین می رود. قایق کوچک، تو خالی شده و تک تکله که برای حمل حدوداً 8 نفر و عروس ایزد دریاها طراحی شده و هنوز چیزی نشده از ساحل فاصله گرفته است و دورتر و دورتر می شود. دامن خیس از بارانم را بلند می کنم و به سمت دریای خروشان می دوم. به محض برخورد با اولین موج صدای فریادی را از قایق می شنوم. بلافاصله به زیر آب کشیده می شوم. آب سرد نفسم را بند می آورد. زیر آب غلط می زنم و به تندی به چپ و بعد به راست می چرخم. تقلا می کنم دهانم را روی سطح آب نگه دارم، ولی موجها بر سرم فرود می آیند. شناگر ضعیفی نیستم ولی قوی هم نیستم و با اینکه می جنگم تا شنا کنم و به قایق برسم و زنده بمانم، اما بسیار برایم سخت است. شاید کافی نباشد. کاش این همه درد نداشت. موجها، نمک، دریا. مینا، دستانی قوی دور بازوهایم حلقه میزنند و از آب بیرونم میکشند. محکم روی عرشه موجدار قایق قرار داده میشوم. برادرم جلویم ایستاده و اخمی آشنا بر چهرهش نشسته. جون به خاطر زوزه باد فریاد میزند: چه فکری پیش خودت کردی؟ ممکن بود غرق شی. موج بزرگی خود را به قایق می‌کوبد و من تعادلم را از دست می‌دهم. جون مچ دستم را می‌گیرد تا مانع از افتادنم به داخل آب شود. به همان بلندی فریاد می‌زنم: تعقیبت کردم. تو نباید اینجا باشی. جنگجوها نباید عروس ایزد دریاها را همراهی بکنن. وقتی به برادرم نگاه می‌کنم، به چهره خیس از باران و حالت چهره جسورش، دلم می‌خواد زار زار گریه کنم. دلم میخواهد او را کشان کشان به ساحل ببرم و هرگز به پشت سرم نگاه نکنم. چطور میتواند زندگیش را اینطور به خطر بیاندازد؟ اگه ایزد از حضورت خبردار بشه کشته میشی. جون چهره در هم میکشد و چشمهش را لحظه به دماغه قایق میدوزد.